از تقدیمات شهلا سیف‌الدینова. اما وقتی که رفتی در قلب من فقط زخم رو باقی مانده و خلاص. با اون خاطره های گذشته‌ات مرا هر لحظه کشتی. اگر مردم یگانه خواهشم این است بالشتم را با من بگرانید، زیرا او شاهد اشک‌های چشمان من بودند در آن شب‌های تنهایی. همین رو درک کردم که تو خودت با من بودن نخواستی، ولی من مطمئنم روزی به قدر من، به قدر غصه ها و اشک‌های من، دردها و این حال من خواهی رسید. ولی اون روز دیگر من برایت پیدا نیستم. بهترین ترانه قصه ها در پرتله شهلا سیف‌الدینова.